غضب نکنیم. خیلی جالبه، خیلی جالبه. شاید شما هم خبر داشته باشیم که پادشاه عربستان سعودی در 200 کیلومتری خانه پروردگار عالم و مکه المکرمه یک خواننده امریکایی رقاصی بیدین طلب میکنه که بیایه به خانه پروردگار عالم در نزدیکی خانه خدا برقصه و گناه و معصیت بکنه. این چی حالت عزیزان من؟ درود بر شما دوست عزیز، زکی دگراندیش هستم و یکی دیگر از ویدیوهای یوتیوب ما خوش آمدید. در این ویدیو انتقادهای مولوی شیرزادی را در مورد کنسرت ماریو کری در عربستان سعودی به بحث میگیریم. برای ویدیوهای جالب دیگر و همچنان برای حمایت از ما کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما را لایک کنید و همچنان دیدگاه های خود را در مورد گفته های این مولوی هم بنویسید. کفر گر از کعبه خیزد کجا ماند مسلمانی؟ امروز گناه و معصیت علنی شده، ما بیاییم خشم و غضب نکنیم. خیلی جالبه، خیلی جالبه. شاید شما هم خبر داشته باشیم که پادشاه عربستان سعودی در 200 کیلومتری خانه پروردگار عالم و مکه المکرمه یک خواننده امریکایی رقاصی بیدین طلب میکنه که بیایه به خانه پروردگار عالم در نزدیکی خانه خدا برقصه و گناه و معصیت بکنه. این چی حالت عزیزان من؟ اول اینکه ماریو کری بیدین نیست آنطوری که این مولوی بیان میکند. ماریو کری مطابق اطلاعات گوگل مسیحی است و مسیحیت یک دینی است که بیشتر از اسلام پیرو دارد. اسلام تقریبا 1.5 میلیارد پیرو دارد، اما مسیحیت 2.2 میلیارد پیرو. یعنی مسیحیت تقریبا 700 میلیون نفر بیشتر از اسلام پیرو دارد. اگر منظور شما این است که مسیحیت دین جعلی است، آن هم نظر خود شما و همکیشانتان است. مسیحی ها هم به نوبه خود دین خودشان را حقیقی جلوه می دهند و ادیان دیگر من جمله اسلام را یک دین جعلی و کپی شده فکر می کنند. این که کدام دین حقیقی است و کدام دین جعلی موضوع این بحث نیست. گر میکنن اینها، آیا مکه المکرمه مخصوص شاه عربه؟ آیا خانه خدا قلب مسلمان نیست؟ آیا تعلق به هر انسانی که میگه لا اله الا الله محمد رسول الله تعلق ندارد؟ ترامپ آمد استقبال کردید به خانه خدا، حالا که یک زن رقاصه و از خدا بیخبر میایه به خانه خدا 200 کیلومتر مانده به مکه المکرمه، یک زن رقاصه بیایه به خانه خدا برقصه، به خدا به تمام مسلمان ها شرمه. چی حالت عزیزان من؟ امروز رقاصی بیدینی میایه به خانه خدا، به نزدیکی خانه خدا میرقصد. اینا چی فکر میکنن؟ آیا مکی مکرمه مدینه منوره فقط از شمایه؟ آیا شما شاهی که شاه عرب و خادم حرمین شریفین خود میدانی؟ آیا مالک مکه و مدینه تو هستی یا پروردگار عالم؟ از الله. کنسرت ماریو کری در نزدیک مکه چی اشکال دارد؟ آیا الله را شما همیشه با غم و اندوه نسبت میدهید؟ آیا الله از موسیقی، رقص و شادی نفرت دارد؟ اگر الله فقط برای غم و اندوه است و از آله موسیقی نفرت دارد، چرا موسیقی را خلق کرده و چرا میلیون ها انسان را تشنه موسیقی ساخته است؟ آیا این خودش اشکال در کار الله نیست؟ اگر آدم منطقی فکر کند، عرب ها به حقیقت پی برده اند که دین باعث عقب ماندگی آنها شده است. از کاروان علم و دانش عقب مانده و حالا دوست دارد که پیشرفت کنند، از زندگیشان لذت ببرند، چون میدانند که زندگی فقط توی همین دنیا است و دنیای دیگر وجود ندارد. حالا عرب ها دارد ریفورم در کشورشان می آورد، چنانچه مثالهایش را دیدیم و شنیدیم که مثلا به زنان آزادی های بیشتر قائل شده
و مثلا حق رانندگی و سینما رفتن و غیره را داده اند. آنها میخواهند این دنیا را به بهشت واقعی تبدیل کنند و میخواهند بهشت واقعی را در همین دنیا تجربه کنند. اما ملاهای کودن افغانستان در خواب غفلت قرار دارند و برای دین عربی سینه پاره میکنند، بیخبر از این که همین دین با زور شمشیر بالای اجداد ما تحمیل شد و بالای میلیون ها زنان اجداد ما تجاوز شدند. حالا بعد از 1400 سال هنوز این میکروب های سینه پاره میکنند و فکر میکنند همه چیز را میفهمند، بیخبر از این که در خواب غفلت قرار دارند. از او الله حیا نکردی که آمدی در مقابل خانه خدا چنین گناه و معصیت بزرگ را برا انداختی. عزیزان من، قابل بخشش نیست، قابل سکوت نیست که مهر سکوت به دهان بزنیم. کجا هستن عزیزان من دعوتگران اسلامی صدای خود را بالا بکنن؟ مکه المکرمه قلب مسلمان های تو آتش زدی به قلب هر فرد مسلمان که میگه لا اله الا الله محمد رسول الله. آیا تو حیا نکردی از پروردگار خدایی که ابرهه‌ای که آمد تا خانه خدا را خراب بکنه، خدا او به اسفل و سافلین فرستاد؟ آیا فکر میکنی خدای ما ضعیف شدن و ناتوان؟ العیاذ بالله من ذلک. همون خدایی که ابرهه را فرستاد، آن طاغوتیانی که میخواهند بی حرمتی به خانه خدا بکنن، آن پروردگار عالم آنها را چون ابرهه به اسفل و سافلین خواهد فرستاد. امروز به خانه خدا بی حرمتی می شود، امروز به مکه المکرمه بی حرمتی می شود. خانه خدا قلب ماست. قرآن برای مسلمان ها چی میگه؟ این اول بیت وضع للناس للذی بمکه مبارکا. آن خانه خدا پر برکت و پر نور و مبارک است. آن خانه متعلق به عرب نیست عزیزان من. خدا چی میگه؟ مبارک و هدى للعالمین، برای همه عالمیان هست، برای هر انسانی که میگه لا اله الا الله محمد رسول الله. اون خانه تعلق به همه داره. میگن این کار عرب ها قابل بخشش نیست. خب شما بخشش نکو، چه اتفاقی صورت خواهد گرفت؟ هیچ اتفاقی هم صورت نخواهد گرفت. بله، مکه فقط مال عرب های عربستان است و دومین منبع درآمد بعد از نفت برای عربستان سعودی است. دوما، آیا الله شما آنقدر ضعیف است که نمیتواند از خانه خود دفاع کند و با آدم های کودن مثل تو باید نیاز داشته باشد؟ سوما، اگر مکه خانه خداست، پس فرق بین دین اسلام و بت پرستی چی است؟ آنها هم بت میپرستند و شما هم خانه سنگی را. تعلق تنها به عرب نداره. رسول الله فرمودند که هیچ عربی بر عجم ترجیح ندارد. باشه که عرب باشی، باشه که شاهی عربستان باشی، اما این کارت قابل بخشش نیست. تو به خانه خدا چنین گستاخی و بیادبی بکنی. من از علمای بزرگوار میخواهم که مهر سکوت از دهن خود دور بیندازن و به خاطر خدا بیاین، به خاطر خدا بیاین از این موضوع بالاخره نگذرن و تلاش بکنن. چه این موضوعات صورت میگیره؟ اون از بیت المقدس، اون از قبله اول مسلمان ها که اسرائیل آمده غصب کرده، یم از مکه المکرمه خانه خدا که یک رقاصه بیدین بیایه برقصه. دیگه برای مسلمان چی مانده؟ هیچی نمانده به والله قسم. امروز دین ما، امروز عقیده ما، امروز خانه خدا حد که حرمت می شود، مسلمان به کجای صدای خود را بالا بکنه؟ به والله قسم اگر ابو بکر و عمر و عثمان می بودن خود را تکه تکه می کردن. آها شاهان عرب و عجم، از خدا بترسید، از الله بترسید. الله شما را می بیند. خدایی که ابرهه و پیروان ابرهه را به اسفل و سافلین فرستاد، آن خدا قویه، آن خدا قدرت داره. از خشم پروردگار عالم بترسید. آیا عرب بر عجم ترجیح ندارد؟ اگر ترجیح ندارد، چرا قرآن فقط به زبان عربی نوشته شده؟ چرا به زبان شیرین فارسی خودمان نوشته نشده؟ چرا نماز را به زبان خود نمیخوانی جناب عرب پرست؟ عرب ها آدم های کودن مثل تو را
اصلا انسان هیچ حساب نمی کنند. اما تو آمده برای آنها گلو پاره می کنی جناب عرب پرست.